عجب رنگ عجب هوا عجب شوخ ناروا بقدر چنازنین بصورت پروین ما بصورت پروین ما عجب رنگ عجب هوا عجب شوخ واقعا این آهنگی که حالا اجرا کردید و این آهنگ رو اخیراً در یکی از صحنه‌های کلان هم شما خواندید که در اونجا آوازخوانان شناخته تاجیک از قبیل سرایای قاسم و جورابک مراد و دیگر سراهای پاپ تاجیک حضور داشتن و خیلی گرم استقبال کردند. چگونه بود که مثلا شما اولین بار روی صحنه برآمدید؟ چه حسیات شما رو فرا گرفته بود اون لحظه؟ در اون لحظه من در هیجان بودم و پدرم رو دیدم و کمتر ترسم بود. ترس از چی داشتید که در اون سطحی که پدر شما سروده بود نمیتونید در همون سطح همون آهنگ اجرا کنید یا که خوب قبول نمیکنند شاید اودیتوریا که در اونجا نشسته بودن؟ از آن که من مثلا نمیتونم خونده یا که اگه جدا خطا میکنم اگه فرازه ها ده. چطور بود بعد فکر میکنید چه قبول کردند؟ انتظار داشتید که خوب قبول میکنند؟ بله باور داشتم که من رو خیلی قبول میکنن و دستگیری میکنن. چه خاطره ها دارید از پدر بزرگ؟ من 3 ساله بودم که پدرم از عالم چشم پوشید و این صورت ماست، آخرین صورت ماست با او. یک چیز در یادم هست، از حج گردنبند را آورد و در گردن من انداخت. همچنین گیتارش هم ماندگی است. من در خانه می نوازم، با او سرود ایجاد میکنم. کدام آهنگاش بیشتر اجرا میکنید؟ آهنگای پروینما، خیرمان گشته میای بسویم، دیر است، همش رو اجرا میکنم. همش بر من یک چیز عزیز است. یک عزیز است. تو جای ما میدانیم آوازخوان فقید مبورکشو میرزوشو 3 پسر دارند و شما پسری خردی ایشان هستید و مثلا چرا ما از شما تصمیم گرفتید که پیرهای پدر ادامه بدهید؟ برای که همه با کارهای خودش مشغول شد و من ماندم و من فکر کردم که خیلی خوب می بود که من کسب پدرم رو بگیرم. تو امروز در یگان جای دیگر هم برآمد کرده بودید؟ نه، در پامیر برآمد کردم. 3-4 بار کنسرت دادم و 2014 سال کنسرت خود را در قشلوقک ومر دادم با همراه گروهیم 4 جوان. روان شدن 4 جوان، هر 4 گرفتن کمان، آنها شدن پررمان، یا مولا یا مولا یا مولا. پدر بگفت با پسر امروز نکنین سفرتان پر خطر، یا مولا یا مولا یا مولا. تو جای ما میدونیم مثلا مادر شما و برادران شما در روسیه هستند و خود شما در تاجیکستان ماندید. خب سبب چی بود که شما با اهل خانواده نپیوستید؟ کریر، کسب، همین چیز من رو در وطن ماند. برای رسیدن به اون هدفی که شما در نزد خودتان گذاشتید، مثلا گفتید کاریر میخواهید ساختن، نام پدرتون رو برداشتن، من کی برای شما کمک میکند؟ من میخوام که با استعدادی خودم دوام تیم. از اون دست درگیر، از اون دست درگیر داده درگیل زارم ما جان. با کمک کی شما چنین امکانیت پیدا کردید که روی صحنه برآمدید؟ کی شما را دستگیری کرد؟ من پرودیوسر دارم و پرودیوسر من سلیمان جورایف است و من رو بر
консерт даъват кард ва ман хондам. боз чӣ нақшаҳо доред дар оянда ҳам баромад хоҳед кард? аст нақшаҳо ки дар 8 март баромад аст. мо баромад хуб, умедворем ки он баромади шумо ҳам хеле масалан муваффақ хоҳад буд ва он нақшаҳои орзуҳое ки шумо дар дилатон доред воқеан ҳам амалӣ мешавад ва шумо ҳам метавонед ҷодаи падаратона идома бидиҳед ва дар ин роҳ комёб шавед. барои шумо муваффақият. аз он даст ғамгин, аз он даст даргир, ғариб бендеяд фамон, омо ҷон.